انواع داده ها تو اکسل چیا هستن؟ میدونید اکاونتینگ با کارنسی چه فرقی داره؟ یا نامبر با تکست چه تفاوتی داره؟ اگه نمیدونید این ویدیو رو تماشا بکنید. دوستان خوبم سلام. من لورای نجات هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانش میشه. ما تو ویدیوهای قبلی سربرگ هوم رو شروع کردیم به یادگیری، با پنل فونت، الاینمنت و کلیپبورد آشنا شدیم. توی این ویدیو پنل نامبر که در مورد انواع داده ها تو اکسل هست رو با هم پیش میبریم. همونجوری که گفتم وارد پنل نامبر از سربرگ هوم میشیم. توی این قسمت یه منوی داریم که وقتی بازش میکنیم انواع داده ها رو بهمون نمایش میده. یه چند تا گزینه هم داریم که برای داده های مختلف کاربرد داره. فرض کنید که ما الان توی این جدولی که تو ویدیوهای قبلی با هم کشیدیم میخوایم یه قیمت برای کتاب ریاضی وارد کنیم. قیمت واحد فرض کنید میزنم 350,000. وقتی که ما دیتامون رو تایپ میکنیم به صورت کلی رو حالت جنرال هست، یعنی وقتی که ما تغییرش نمیدیم خودش دیتا رو جنرال میذاره. حالا یا عدد داریم تایپ میکنیم یا متن تکست مثل این کتاب ریاضی، ولی رو حالت جنراله، حالت کلیه. حالا این عدد رو که من وارد کردم بیایم و این منو رو باز کنیم، بذاریم رو حالت نامبر، بهش اعشار اضافه میکنه. خب برای اینکه بهتر ببینید بذارید من یه ذره زوم این کنم. یادتونه نوار وضعیت این پایین بود، استاتوس بار، روی این به اضافه که کلیک بکنید مثل اینکه یه ضربه بین داریم میذاریم روی شیتمون. خب اینجا 2 تا اعشار بهش اضافه کرد و حالتش هم شد نامبر. فرض کنید عدد بعدی رو من وارد کنم، کتاب کمک درسی، بذارم 430,000. حالا 2 تا گزینه اینجا دارم، یه دونه decrease دسیمال همون اعشارمونه و یکی increase دسیمال. increase یعنی اضافه کردن یا زیاد کردن، decrease هم کم کردن. من با این گزینه بیام اعشار بهش اضافه کنم. الان اینجا دقت کنید جنراله، این 430,000 جنراله، نوع دادمون حالت کلیه. وقتی بهش اعشار اضافه میکنم تبدیل میشه به نامبر، یعنی دستی هم میتونم اعشار اضافه کنم. الان یه دونه رقم اعشار اضافه شد، میتونم بیشترش کنم. همین حالتی که گذاشتم رو نامبر میتونم اعشارش هم کم بکنم ولی دیگه رو حالت نامبر باقی میمونه. پس تفاوت نامبر و جنرال اینه که جنرال یه حالت کلیه، میتونه نوشته باشه، میتونه عدد باشه، ولی نامبر فقط عدده و اعشار اضافه میکنه که ما حالا میتونیم به دلخواه خودمون اعشارش رو بیشتر کنیم یا تعداد رقم اعشارش رو کمتر کنیم. حالا اگر که عدد نباشه، یعنی حالت کار مالی باشه، ما وقتی که با رقم‌های زیاد سر و کار داریم ترجیح میدیم که با کاما سه رقم جدا کنیم. اینجا یه گزینه‌ای داریم اسمش هم همون کاما استایله. اگه کلیک بکنیم میاد سه رقم جدا میکنه، ولی برامون باز 2 رقم اعشار هم اضافه میکنه. یعنی دوباره ببینید علاوه بر اینکه کاما اضافه کرده اینجا 2 رقم اعشار رو هم بهمون داده که ما میتونیم با دیکریز دسیمال اعشارش رو برداریم و فقط کاما بمونه. حالا اگه عدد بزرگتر هم باشه، تعداد صفر زیادتر باشه، قاعدتاً سه رقم که جدا میکنه تعداد کامای بیشتری داریم. بذارین اعشارش هم برداریم. الان ما اینجا 3 تا کاما برامون گذاشته چون سه رقم جدا کرده. حالا زمانی که من کاما اضافه میکنم نوع دادم ببینید تبدیل میشه به اکانتینگ. یه بار دیگه دقت کنید الان هیچ حالتی نداره، قبلش گذاشته بودم رو نامبر دیگه، قبلش بهش یه دونه اعشار اضافه کردم، دوباره کم کردم، رفت به حالت نامبر. زمانی که کاما استایل رو براش فعال میکنم میره رو حالت اکاونتینگ یا در واقع داده های مالی حساب میشه که اگر من بیام داده مالی رو اعشارش رو کم بکنم دیگه میره رو حالت کاستم یعنی سفارشی، چون که براش اینجوری تعریف شده که اون داده اکاونتینگ هم کاما داره و هم اعشار داره. خب یه دور دیگه من این منو رو باز کنم.
میبینید که اکانتینگ رو اینجا بهش یه علامت دلار هم اضافه کرده. یه گزینه دیگه هم داریم کارنسی که این هم باز علامت دلار رو داره و جفتشون تو بحث پولی و مالی هم فقط یه تفاوتایی با هم دارن. الان فرض کنید که من این 350,000 اولی رو میام میذارم به حالت کارنسی، هم کاما اضافه میکنه، هم اعشار و هم علامت دلار. این 430 هم میام میذارم به حالت اکانتینگ، هم کاما داره، هم اعشار داره، هم علامت دلار داره. فقط این که یکی از تفاوتاشون اینه که این الان علامت دلارش جدا، یعنی فاصله داره با عددمون. حالا بچه‌هایی که حسابداری خوندن اینو میدونن. فرض کنید که من دو تا عدد رو اینجا بنویسم، یه 2000 اینجا بنویسم، این 2000 رو کپی کنم، 4 تا سلول الان 2000 دارم. خب این سلول اول I2 میام میذارم رو حالت کارنسی، اینم میام میذارم رو حالت اکانتی. ببینید تفاوتشون الان حالا یه خورده توی جایگاهشون هم هستی که چپ و راست بودن عدد. یه خورده که فاصله بدن میبینید که علامت دلار تو حالت اکانتی نمیچسبه به نامبر. این عددا رو یه منفی کنارش بذارم، این دومین ستونم رو. حالا میام اولی رو دوباره بهش کارنسی میدم. ببینید منفی رو گذاشت 2000 و علامت دلارم گذاشت. دومی رو بهش اکانتینگ میدم. دیگه علامت منفی برام نذاشت، گذاشته تو پرانتز با علامت دلار. گفتم خدمتتون بچه‌هایی که حسابداری خوندن اینو میدونن که معمولا عدد منفی رو میبرن تو پرانتز و دیگه علامت منفی رو نمیذارن. پس اینم یکی دیگه از تفاوت‌های اکانتینگ و کارنسی هست، اینکه شما میخوای منفی داشته باشه یا نه تو پرانتز بره. در واقع اینم منفی حساب میشه ها، یعنی اگه بیای اینو با یه عدد دیگه جمع بکنی که اون مثبته، اینو منفی حساب میکنه، اصلا کمشون میکنه. توی حساب کتابا درسته، یعنی طبق همون اصول حسابداریه. تو نمایشش به این صورت هست. حالا من اینجا اگر که مثلا کاستم باشه و اکانتینگ انتخاب نکرده باشم، باز میتونم خودم بیام از اینجا علامت دلار رو بهش اضافه کنم. دوباره ببینید میره رو حالت اکانتینگ، یعنی هر کدوم از این علامت ها رو که انتخاب میکنیم خودشون بالا نوع دیتا رو تغییر میده. اگر این فلش کنار علامت دلار رو باز کنیم میبینید که یک سری از نمادهای حالا پولهای مختلف رو گذاشته. یه مور اکانتینگ فرمت داریم که اگر باز کنیم این پنجره فرمت سل باز میشه، انواع دیتا رو دوباره داره اینجا نشون میده، یعنی جنرال، نامبر، کارنسی، اکانتینگ و بقیه‌شون که حالا راجع به صحبت میکنیم. تو قسمت اکانتینگ اینجا هم تعداد دسیمال پلیس یا تعداد رقم اعشارمون رو میتونیم وارد کنیم، مثلا 3 رقم اعشار یا 1 رقم اعشار، یا خب برای پول ایران قاعدتاً اعشار لازم نداره. و علامتمون اینجا علامت حالا دلار اگه باشه که طبق پیش‌فرضشه، ولی اگه بیاین خیلی پایین‌تر اینو بگید بیاین اینجاها یه جایی هست که فارسی نوشته ریال، میتونید ریال رو هم پیدا کنید. و بله این ریاله، تو پرانتز هم نوشته ایران. اوکی، برامون ریال اضافه میکنه. فکر میکنم تومن نداشته باشه. خب اینم از بحث اکانتینگ. حالا دیتای دیگه ای که داریم اینجا شورت دیت و لانگ دیت هستش. فرض کنید که ما اینا رو دیلیت کنیم، به این جدولمون یه تاریخ هم اضافه کنیم. تاریخ. خب حالا من اینجا تاریخ امروز رو میزنم 26 هفته 2025. خب الان میام اینجا و میام رو حالت شورت دیت. این الان خودش اینو دیت میشناسه. اگه بیام به حالت لانگ دیت، خب من فکر کنم اینو باید اینجوری وارد کنم، یعنی بزنم 7 26 20 25. الان درست شد، یعنی اول باید ماهو بزنم بعد روزشو بزنم. خب الان ببین رو حالت دیت ما 2 حالت داریم، یا شورت دیت که با همون در واقع اسلش تاریخ رو می نویسه، یا لانگ دیت که روز و ماه رو می نویسه اسمش. اینم
بحث دیته. حالا وقتی که بریم روی آموزش فرمول نویسی، یه سری توابع و فرمول ها برای محاسبه مثلا کارکرد، تعداد روز، اینا لازم میشه که توی اون فرمول ها لازمه که ما نوع دادمون رو بذاریم رو حالت دیت. تایم هم باز به همین صورت. فرض کنید که من اینجا بنویسم 12:35. خب و حالا اینو بیام بذارم رو حالت تایم. الان 12:35 PM. این نوع زمانیه. باز هم زمان رو هم میتونیم مثلا دو تا زمان رو از هم کم بکنیم، فاصله زمانی رو به دست بیاریم. ما با این انواع داده میتونیم کارهای مختلفی انجام بدیم و همون توابع رو هم ازشون استفاده کنیم. حالا فرض کنید که من اگه همینو بنویسم 8 نقطه و بیام بزنم حالت تایم AM میذاره. فرض کنید اگه 8 خالی بنویسم و بزنم حالت تایم، ببینید اینجا دیگه یه اتفاق میافته، یعنی میاد این 8 رو ببینید یه جور دیگه محاسبه میکنه. به خاطر همینه که من مثلا وقتی که میخوام 8 صبح بنویسم 2 نقطه‌ش رو میذارم و وقتی که این حالت تایم باشه خودش دیگه میگه این 8 AM. حالا تو مباحث میگم فرمول نویسی و توابع مربوط به دیت و تایم باز جزئیات بیشتری راجع بهش صحبت میکنیم. الان بهتره که بدونید یکی از انواع داده هامون همین دیت و تایم هست. بحث بعدی در مورد درصد هستش یا پرسنتج. اگه من عددی بنویسم، فرض کنید تخفیفم مثلا بنویسم 0.2 و انتخابش کنم، حالا اگه اینجا علامت درصد داره، علامت درصد رو بزنم خودش میره روی حالت پرسنتج نوع دیتا و اینجا هم تبدیل میشه به 20%. اگه فرضاً من 0.3 رو بنویسم و بیام از اینجا هم انتخاب کنم پرسنتج، باز میذاره رو حالت 30%، ولی اعشار هم بهش اضافه میکنه که باز لازمه من خودم اعشارش رو دستی بردارم. نوع دیگه دادمون کسری هستش، فرکشن. اینجا باز من یه 2 بنویسم و اینو بیام بزنم رو حالت کسری، میشه 1/5. 2 میشه 1/5 که اینجا دیگه این ممیز نشان دهنده کسره دیگه. این الان 1/5 و در واقع بخواد حساب کنه اینو 1.5 حساب نمیکنه. تو اکسل اگه بخواید 1.5 بنویسید از نقطه استفاده میکنید. نقطه اعشار هستش، مثل همین جاها که الان خودش اعشار اضافه کرده، نقطه و 2 تا 0. این علامت کسره. و یکی هم در واقع ساینتیفیک یا نماد علمی، عددهای بزرگ رو فرض کنید که بزنیم توی یه سلول کوچیک‌تر، من یه عدد مثلا بزرگتر بنویسم. حالا اینو بیام تبدیلش کنم به نماد علمی. حالا نحوه محاسبش به این صورته که تعداد صفر رو مثلا میگیم، ما تو ریاضی میگیم مثلا 2.5 ضرب در 10 به توان 10. حالا این تعداد صفرهای زیاد بود، بذارین یه ذره کمترش کنم، شد مثلا 6. ما یه همچین عددی وقتی که 6 تا صفر جلوش باشه مثلا میگیم ضرب در 10 به توان 6، یا حالا اگه اعشار بزنیم به صورت نماد علمی حسابش میکنیم. اینجا به جایی که بنویسه ضرب در 10 به توان 6 مینویسه ای مثبت 0.6. این ایه نشان دهنده همون عدد 10. این 2.5 یه 2.5 بنویس، 6 تا صفر بذار جلوش که بعد اون اعشار هم که برداریم در واقع اگه اینجا نگاه کنیم میشه 5 تا صفر داره دیگه، چون یه دونه اعشار خورده. میشه ساینتیفیک یا نماد علمی. آخرین گزینه تکسته، مثل همینایی که ما نوشتیم، اینا همشون حالت تکست دارن. رو حالت جنرال هم هست، مشکلی نداره، رو حالت تکست هم میتونید بذارید. اما یه نکته، یه زمانی هست شما میخوایی یه سری عدد وارد کنی که اون عدد اولش 0 داره. فرض کنید که اینجا ما موبایل هم اضافه کنیم، می نویسم 0912 مثلا. خب صفرش رو برمیداره. توی این حالت قبل از اینکه بخواین عددتون رو تایپ کنین اول بذارین رو حالت تکست، بعد 0912 دیگه صفرش باقی میمونه. یه مثلث کوچیک میاد این گوشه سبز رنگ، خب که اگه روش کلیک کنید علامت تعجب نشون داده میشه و
اگر فلشش رو بزنید میبینید که مثلا کانورت تو نامبر داره، یعنی این عدد وارد کردی ولی گذاشتی رو حالت تکست، داره یه حالتی ارور بهت میده. اگه اشتباه کرده باشی میگی آره کانورتش کن تو نامبر چون نمیخوام تکست باشه. ولی اگه نه خودتون میدونستین که این شماره تلفنه و میخوام صفر اولش باقی بمونه، میتونید ایگنورش کنید، ایگنور ارور، که ارورش پاک شه، اون مثلث سبز پاک شه. برای کد ملی هم همینطوره. حالا یه روش دیگه هم هست، اینه که قبل از یعنی اینو تبدیل به تکست نکنید، قبل از نوشتهتون یه دونه علامت کوتیشن تکی بذارید و حالا تایپ کنید 0900 یا اصلا 20 مثلا کد ملیه اینتر. ببینید الان بازم این در واقع اون خطی که گذاشتیم باعث شد که صفرها رو دیگه پاک نکنه و اینجا همون ارور رو بده که من باز ایگنورش میکنم. میتونم اینا رو همه رو بذارم رو حالت تکست، پس یا میذارم رو حالت تکست و عددم رو تایپ میکنم که صفرش رو پاک نکنه چون صفر قبل از عدد معنی نداره، یا یه علامت کوتیشن شیفت و حرف گاف میشه از کیبورد فارسی. نه ببخشید شیفت نه، شیفت رو که میگیرید دابل کوتیشن میاره، یعنی دوتایی میاره. ما تکیشو میخوایم بدون شیفت میزنیم، خودشو تنها میزنیم که یه دونه برامون بیاره و بعد عددمون رو که با صفر شروع میشه تایپ میکنیم مثل موبایل و کد ملی. خب دوستان این هم از انواع داده ها. اومدیم تو سربرگ هوم، پنل نامبرز، توی منوی بالا لیست تمام داده ها رو مشاهده کردیم. عدد داریم، واحدهای مالی داریم، تاریخ داریم، ساعت داریم، درصد، کسر، نماد علمی و نوشته. و این پایین هم یه سری علامت داشتیم، مثلا کاما رو دستی اضافه کنیم یا درصد تبدیل کنیم این عدد رو به درصد، یا علامت پول، حالا میتونه دلار باشه، یورو باشه یا ریال ایران باشه، و کم کردن و اضافه کردن رقم اعشار. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. سعی کنید که قدم به قدم با ما پیش بیاین. ویدیوها رو که تماشا میکنید خودتون هم یه فایل اکسل باز کنید و اینها رو تمرین بکنید. اگر که سوالی دارید برامون کامنت بذارید، حتما بهتون جواب میدیم. و اگرم که از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک بکنید. ممنونم و خدا نگهدارتون.